बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम दोस्तای گل چینل خوش آمدید میگم اور امید منم که در هر سر دنیا باشین، جور و صحتمند باشین، پالوی فامیلی خوب باشین. ما امروز خود شما چटनी املی رسیپی اردم میخوایم که شیر کنم. اول که استما کشته گرفتم، یک پاو کشته گرفتم و که استما منی او جوش دادم از او چقدر کشته گرفتم اما قزما املی میگرم میرم منی او تر کده اشتم تاکه اینا خوب تر شن. از او بعد ما چان منم. بعد از او بعد اینجی یک بسته گشنیز گرفتم، یک بسته که استما پودینه گرفتم. بعد زیر منی زی جوسر میندختی. اول که کشتر که ما جوش داده بودم، اول که منی زی کشتر ما گرایند منی دیگه خوب گرایند شد. از او بعد از ایره دا الک که کوچیز بدر منی گو باول بدر منی. باز باقی چیزایش که میندختی یعنی املی است ما که منی اوتر کده اشته بودم یعنی ما چان منی بیچ شیرالک منی خواه اینجی ما که چان کدی بازی بیچ کسته منی چان ممنه. بس دیگه باقی املی اوش کسته بدر مشنه. زیاد مزیدار چटनी مایا ضرور ट्राई کنین، بالکل آسان است و انگریدینت هم زیاد نیست، مختصر چند چیز است که میندختی. قدی سمبوسا که استعمال میتنی خورده میتنی. برای چاट ما درو برای چاट اختیار منم. چاट هم رسیپی شما که خودشما شیر کده بودم. خواه نال مامای طرفی پودینه گشنیز اینار دور نال میندختی. نسبه پودینه میگرم، نسبه گشنیزی سبز میگرم. منی از میندختی منی جوسر ایره گرایند منی املی کستا ایره که ما بیچ یلا کده ایر ما میندختی. باز ما میکشتره که ما گرایند کده بودی ایره ما میندختی. باز ایر که ما تیار کردی تقریبا زیاد تیار شده بوده که ایر ما استورم میتنی. من یکو بوتل بندختیم که تر نباشد، بالکل خشک باشد که خراب نشنه. باز در ایر استور کردم منی فریج هم اشته میتنین بیلین. تقریبا 8 که دکار شما شد استعمال میتنین. بسیار مزیدارم ده بود. باقی چیزای شروع بگم که 2 دانه سیر گرفتم، پیاز 4 نیسیش گرفتم، 2 دانه مرچ سبز گرفتم، قیله کدام، کم نمک گرفتم در مطابق تیست خو بگیرین. خو اینار تمام میندختی، اینار تمام بلند منی. خو اینجا یک چیز دیگه زیاد ما رفت، 1 کپ آب کسته منیش اضافه منی. باز اینا تمام شروع میگیریم ما ایره گرایند منی. ما تیار شد. امید کنم که امروزی خوش شما آمده باشد ویدیوی ما. اما میتر همیشه آسان ویدیو برای شما میرم، آسان رسیپی. امید کنم که خوش شما آمده باشد. اگر خوش شما آمده ضرور لایک کنین، سابسکرایب کنین. هر کس که در چینل ما نو است در یک نو ویدیو دیگه باز انشالله که بیناو مشنی خلق بینین. خداحافظ.